الوعده وفا. من اهل کشتن خودم نیستم، اهل جنگیدنم، جنگیدن تا پای جان، و این کار رو میکنم. این دفعه دقیقا میام جایی که باید باشه، دادگاه انقلاب، جایی که از 57 شروع کردید به کشتن ایرانیان آزاده و ایران دوست و تا امروز هم ادامه دادید. من اونجا میام، با لبهای دوخته میام، چون حرفی با شما ندارم. و دیروز پریروز من بهتون هشدار دادم که ما حق داریم یکی از شریفترین و عزیزترین فرزندان این سرزمین رو، کیانوش رو، به خاک بسپاریم، براش ایران بخونیم و اون چیزی که شایستش هست رو براش به جا بیاریم. اما شما همونجوری که تا امروز به هیچی توجه نکردی، به این امر هم توجه نکردی. دیروز کسانی که من رو بازداشت کردن، سید سراج، بازجوی وزارت اطلاعات، آدم نامحترم، من رو تهدید کردید به زندان، به مجازات‌های سنگین. هرچی لایق خودتون و مقامات جمهوری اسلامی هست رو به من و ایرانیان نسبت دادید. من میام، فردا میام، درون دادگاه انقلاب هم میام و مجبورید من رو بازداشت کنید. مجبوری، چون من وثیقه ها رو برمی‌دارم و راهی جز این ندارید. به قاضی صلواتی هم بگید وقتی قراره برای بچهای اکباتان حکم اعدام صادر بشه، برای من و امثال من هم باید این حکم صادر بشه. حرفم حرف کیانوشه که از آزادی بیان ایرانیان گفت، از حق اعتراض تظاهراتشون دفاع کرد. خواستم هم خواست کیانوشه. من تا جان دارم چیزی که کیانوش خواست رو بود رو ادامه خواهم داد و این کاریه که میکنم. تحت هیچ شرایطی از رویارویی با شما فرار نمی کنم. من رو باید ببرید زندان و نهایتا باید من رو بکشید. تحت هیچ شرایطی نه ساکت خواهم شد، نه در قبال نیروهایی که تمام وقتشون آزار شهروندان ایرانی، بازداشت و آزار زنان ایرانیه، کوتاه خواهم اومد. حالا نیروهایی که دیروز من رو جا به جا میکردن، به شوخی، به جدی تهدید به شکنجه میکردن که شما اگر شکنجه میشدید درست میشدید، شما اگر زندانی میشدید درست میشدید، من میام. نه تنها شکنجه، نه تنها اعدام، بلکه میتونید من رو بکشید. ولی من عقب نمیرم و عقب نمیکشم. ما اگر راه نیفتیم به آزادی نخواهیم رسید هیچ وقت. نیازه که کنار هم با اتحاد برای ایران قدم برداریم، پاینده ایران و به امید آزادی و آزادی.